سلام عزیزان. امروز این مشتری خوبمون که خیلی هم با یه حال به اصطلاح نامناسبی اومدن به خاطر موهاشون که هم ریزش داشت هم خشک بود وز بود، به هر حال تشریف آوردن برای که موهاشون رو درمان کنن. ما با احیا و ویتامینی که براشون توسط این ویتامین براشون انجام داده، میبینید که موهاشون بسیار بسیار شفاف خوب و با این کار حال خودشون هم خوب شد. چطور شد خانم؟ عالی، خدا خیرتون بده. خب خدا را شکر. میتونید برای هر مشکلی که عزیزان دارید برای موهاتون حتی خیلی راحت و سریع موهاتون رو درمان کنه. ویتامین های مختلفی وجود داره، از هر کدوم که مناسب موی شما بود براتون استفاده میکنیم و مطمئن باشید که حال موهتون که خوب باشه حال خودتون هم خوب میشه. مرسی.